جای را نشان می‌دهد که یک شب پیش طالبان با هدف بسته کردن شاهراه حمله کرده بودند. در درگیری میان این نیروها و طالبان 5 طالب کشته شدند و 6 تن دیگرشان هم زخم برداشتند. اینجا منطقه مزاردره در حومه شهر پلخمری مرکز ولایت بغلان افغانستان است. جاده برای مردم باز است، موترها رفت و آمد داره. اینجا دیگه فعلا کدام مشکل نیست، ضربه سنگینی خوردن. با سقوط ولایت شمال شرقی کندز بیش از 3000 باشنده بغلان برای جلوگیری از احتمال تکرار رویداد مشابه در ولایتشان بیدرنگ سلاح گرفتند. آن هم بیشتر کسانی که تحصیل کردند و یا هم مأمور ملکی حکومت هستند. احمد بهمن که سند مستریش را در مدیریت آب از تایلند به دست آورده است، یکی از ده ها تحصیل کرده در نیروی خیزش مردمی است. سلام گرفتیم تا بالاخره در پالوی مردم خود استاد شویم. اگر حداقل کاری بتانیم برای مردم، حداقل بتانیم یک روز یک ساعت مانع آمدن این متجاوزین در این سرزمین شویم. محمود واحدی، عضو دیگر نیروهای خیزش مردمی، مسئول انجیو های خارجی در ریاست اقتصاد ولایت بغلان است. او میگوید هرچند از سلان نفرت دارد، اما روزگار به گونه آمده است که ناگزیر در برابر طالبانی که به نیابت از پاکستان می جنگند سلاح بردارد. مجبوریت های اینمی جامعه ما مجبور ساخت که دست به تفنگ ببریم و امروز تفنگ شانه بکنیم و به خاطر دفاع از وطن، دفاع از مردم ما، دفاع از نوامیس ملی ما، استاد شما. برای هماهنگی بیشتر هم یک کمیسیون نظامی که متشکل از نمایندگان از پلیس، امنیت ملی، مجاهدان پیشین و نیروهای خودجوش کنونی است ایجاد شده است. این مرد که سابقه جنگ با طالبان را دارد در رأس این کمیسیون است. از مجبوریت دست به اسلحه بردن هیچگاهی هیچ شهروندی تا مجبور نشه نمیخواد که با تفنگ زندگی کنه، تا مجبورش نسازن. هر لحظه که این وضعیت به آرامی بره، هیچ کس دوست نداره که شبی را با اسلحه بگذرانه. پلیس هم حضور این نیروها را در تأمین امنیت بغلان اثرگذار میداند. چیز خوبی را که در اینجا ما یافتیم اطاعت و دیسپلین پذیری اینمی مردمی که در این امر مقدس در پالیوم و قرار دارن و با متحد بودنشان به حساب آرامش و نگاه کردن نظم و آرامش به خصوص در داخل قریجات و شهر و ولسوالی ها این بسیار بر ما قابل دقت و توجه است. طالبان بیشتر شبانه حمله می کنند، به همین علت این نیروها نیز شب زنده دار می مانند تا اگر حمله در کار باشد تا حد امکان در برابرش بیستند. این پوسته ها بیشتر در جاهای ایجاد شدند که آسیب پذیر هستند و یا هم احتمال حمله مخالفان مسلح دولت از آنجاها وجود دارد. این جاده نیز به بغلان مرکزی و سرانجام به کندز می انجامد. اما نگرانی اصلی از تجمع مخالفان مسئله دولت در منطقه دند شهاب الدین است که کمتر از 200 متر از اینجا فاصله دارد. این نیروها میگویند که وضعیت کنونی دشوار است و آینده هم نامعلوم. سید اسیب مدودی، تلویزیون آشنا صدای آمریکا، بغلان.